یه سوال تکراری و مهم و البته جذابی که ما داریم اینه که چی شد اروپا افتاد جلو؟ چی شد غرب پیشرفت کرد؟ از اون سوالای تکراری هم هست. اینو میدونیم قرن 18 یه اتفاقی افتاد، یه دوره‌ای رو تمدن بشری یا تاریخ فکر اروپا تجربه کرد که خیلی نقش داشت در همه پیشرفتایی که بعدش دیدیم. نقش داشت در اینکه اروپا جدا بشه از بقیه دنیا در مسیر پیشرفت و یهو خیلی جلو بیفته از نظر فکری، علمی، تکنولوژی، فنی. اینا نقش داشت. ما درباره قرن 18 قبلا اینجا کوتاه حرف زدیم. میدونیم آخر همین قرن 18 دو تا انقلاب مهم اتفاق میفته. یکی انقلاب فرانسه، یکی انقلاب آمریکا و دنیا رو عوض میکنه. چرا؟ چی شد اون موقع؟ چه اتفاقی افتاده بود در قرن 18 که دو تا انقلاب تاریخی در فاصله ای کم نظم‌هایی رو که انقدر مستقر بودن، انقدر ریشه داشتن به هم زد؟ ریشه این رو در چیزی میشه دید که اسمش هست عصر روشنگری و نگاه کردن از این زاویه، این لنز، این عینک. عینک زیاده بود، از دیدهای مختلف میشه اروپای قرن 18 دید، ولی این یکی از اون عینکایی که خیلی تصویر رو برای آدم روشن میکنه. چون قرن 18 در اروپا بیش از هر چیز دیگری عصر روشنگری بود. حالا پدیده‌های تاریخی اینطوری دقیق از رو تقویم شروع نمیشن که مثلا میگم قرن 18 اول قرن 18 شروع شد، آخر قرن 18 تموم شد. برای عصر روشنگری معمولا یه بازه میگن از 1685 تا 1815، یعنی کمی طولانی تر از قرن 18. ولی دوره این که دونستن دربارش خیلی کمکمون میکنه وضع دنیا رو تو این 2 قرن و نیمی که ازش میگذره بهتر بفهمیم. شما حالا ممکنه بگی که من اصلا علاقه به تاریخ ندارم، مثلا عصر روشنگری چه ربطی به کار من داره، چه اهمیتی برای من داره؟ نکته اینه که طرز فکر اگه در دنیا عوض شد، بعد از عصر روشنگری خیلی عوض شد. یه مثالی هست، من از این مثال استفاده میکنم. جان گرین این مثال زد توی ویدیوی عصر روشنگری کرش کورس هیستوری. منم از همون قرض میگیرم اینجا همونو میگم. به این فکر کنین که الان اگه یه جایی زلزله بیاد چی میگن؟ میگن لایه‌های زمین حرکت کرد، اینطوری شد اونطوری شد، زلزله اومد. مثلا خشکسالی بشه چی میگیم؟ میگیم به این دلیل به اون دلیل بارندگی مثلا کم شده. اگه کسی مریض بشه چی میگیم؟ میگیم این ویروس بیمارش کرده، این باکتری بیمارش کرده. نمیگیم خشم خدایان باعث زلزله شد. یه کسایی هستن که میگن، ولی ما عموم آدما اینو نمیپذیریم. ما برای توضیح اتفاقات طبیعی دنبال دلیل میگردیم، دنبال استدلالیم. چرا دیگه مثل قبل همه چی رو به آسمان ها حواله نمی‌کنیم؟ چرا مشاهده می‌کنیم؟ چرا آزمایش می‌کنیم که سر کار دنیا در بیاریم؟ چی در ما عوض شده؟ ما که قرن‌ها واقعا از زلزله تا خسوف تا کسوف تا مریضی همه چی برامون یه توضیحات دیگه‌ای داشت، ولی الان عوض شده. همه چیز را به گردن خدا میاندازی. دو تا مثال خیلی گویا میزنه جان گرین تو اون ویدیو. میگه که 1648 قبل از شروع عصر روشنگری در اروپا یه زلزله بزرگ اومد در استانبول. بعد توضیحش این بود که بله دیگه سلطان مرده، زمین داره میلرزه. بعد 100 سال بعد یه زلزله بزرگ دیگه اومد در لیسبون. این دفعه نگاه عوض شده بود. دیگه اون نگاه گناه کردین زلزله اومد نه که نبود، بود، ولی کم رنگتر شده بود. بین این دو تا زلزله، بین زلزله استانبول و لیسبون، تو این 100 سال نگاه اروپایی‌ها به دنیا عوض شده بود. این همون پیچ تاریخی و فکری مهمیه که بهش میگیم عصر روشنگری. اتفاقاتی که در اروپای قرن 18 هم افتاد بهش میگن خیلی خلاصه عصر خرد، عصر روشنگری، و یه چیزایی رو عوض کرد در فکر کردن آدم‌ها، در نهادهایی که توی دنیا هستن، و باعث شد که به قبل از اون و بعد از اون ما همین الان هم طور دیگری نگاه کنیم. عصر روشنگری چیه؟ زمانی که یک متفکرینی در اروپا، در فرانسه، بریتانیا، آلمان، اینا انگار داشتن روی یه پروژه مشترکی کار میکردن به نام روشنگری. قرار بود سیستم فکر کردن و زندگی کردن و کار کردن و حکومت کردن دنیا رو عوض کنه. اینطوری نبود واقعا که پروژه مشترکی باشه، ولی الان ما بعد 250 سال میتونیم اینطوری بهش نگاه کنیم که فیلسوفا داشتن روی یه پروژه‌ای کار میکردن که تهش کیفیت زندگی انسان رو ببره بالا و برد بالا، نگاه آدم رو به دنیا عوض کرد. الان اگه شما تو شهرهای بزرگ اروپایی یه موزه هایی میبینی که توش از همه جای دنیای قدیم و جدید چیزایی رو جمع کردن، اگه میبینی یه دوره اروپایی‌ها شروع کردن افتادن دور دنیا، چیز میز جمع کردن، اطلاعات جمع کردن، شناسایی کردن بقیه دنیا،
اینا شکوفاییش تو همین دوره روشنگری بود. راه افتادن رفتن سر تا سر دنیای اون موقع رو شروع کردن گشتن و کاوش کردن و در خیلی از موارد چیزاشون رو دزدیدن با روش‌های ناپسند و بعضی وقتا پسندیده، درست و خیلی وقتا غلط. اینا رو آوردن اروپا، روشون مطالعه کردن و کم کم شروع کردن حل کردن معماهای دنیا، فهمیدن اینکه این دنیا چطوری داره کار میکنه. کی شد پس 1680 تا 1820. برای ما میشه از دهه‌های آخر صفویه تا دهه‌های اول قاجاریه. خیلی دوره تاریخی مهمیه در اروپا، دوره‌ای که دنیا افتاد تو مسیر خیلی عوض شدن، بهش میگن عصر انلایتنمنت. و از کجا شروع شده بود؟ قصه از انقلاب علمی شروع شده بود. قرن 16 و 17 انقلاب علمی اتفاق افتاده بود، ساینتیفیک رولوشن اتفاق افتاده بود. اصلا بزرگترین دستاورد بشر تا همین امروز بعضیا میگن و به نظر من خیلی حرف جالبیه، میگن همونی بود که در انقلاب علمی اتفاق افتاد. اختراع چیز خاصی نبود، اختراع کردن بود، اختراع فرایند علمی بود، اینکه ما چطوری از مشاهده برسیم به نتیجه. بعد این کاری که کردن کم کم پدیده های دنیا توضیح علمی پیدا کرد. مثلا وقتی کوپرنیک آمد گفت درسته که شما صبح به صبح بلند میشی میبینی خورشید این ور میاد بالا، شب از اون ور میره پایین، ولی این خورشید نیست که داره میره بالا میاد پایین، این ماییم، خورشید سر جاشه. این حرفه رو داشت در واقع میگفتش که با این مشاهده من میخوام برسم به یک نتیجه های تازه، به یک تئوری دارم میخوام باهاش مشاهده کنم. کلیسا هم که باهاش مخالفت میکرد فقط سر این مخالفت نمیکرد با کوپرنیک با گالیله که شما میگی مثلا خورشید دور زمین نمیچرخه، زمین دور خورشید میچرخه. دعوا سر این نبود، دعوا سر این بود که اینا داشتن میگفتن ما باید دلیل بیاریم، ما اگه حرفی رو میخوایم بزنیم باید دلیل بیاریم، نمیتونیم بگیم چون کلیسا گفت دیگه کافی نیست. بعد همین شک کردن به اون چیزی که تا حالا میدونستیم، فکر میکردیم میدونیم، اینا چیزایی بود که واقعا تو این دوره اهمیت پیدا کرد. فیلسوفا دیگه تو این دوره اینطوری شدن که در چارچوب دین فکر نمی‌کردن، میزدن بیرون. فکر کردن از دین مستقل شد. اینا همه اتفاقات عصر روشنگریه. ولی تو چه فضایی این اتفاق افتاد؟ تو چه جور دنیایی؟ چرا اصلا اون موقع شد قبلش نشد؟ چرا اروپا شد اون طرفتر نشد؟ اینا نکته داره. ما از قبل میدونیم قرن 18 در اروپا قرن نسبتاً آرومیه. رونق استعمار یعنی اروپای غربی دسترسی داره به غذا، دسترسی داره به کالا. مخصوصاً شهرنشینای اروپای غربی وضعشون خوبه. زمینه یعنی برای اینکه یک متفکرین اینطوری، یه فکرای اینطوری بروز کنن آماده است. بعد رفت آمدم یه خورده باز شده به بقیه دنیا. ایده های جاهای دور رو هم یکم راحت‌تر میتونی بیاری به غرب. خیلی اتفاقای مهمیه اینا دیگه. یک تحول فکری بزرگ اتفاق افتاده. داریم میگیم این ایده مطرح شده که آدما خودشون باید فکر کنن، مشاهده کنن، جواب سوالاشون رو پیدا کنن. رسیدن به اینکه جواب سوالات تو کتابای مذهبی نیست، تو جادو جنبل نیست، مشاهده میخواد، نتیجه گیری میخواد. آزادیم ما که فکر کنیم، آزادیم که مشاهده کنیم. جان لاک از اثرگذارترین اندیشمندان عصر روشنگری میگفت هر چیزی رو در طبیعت خوب بهش نگاه کنی، هر چیزی رو خوب مشاهده کنی، کمکت میکنه یه قدم بری جلوتر در فهمیدن دنیا، در فهمیدن اینکه دنیا چطوری کار میکنه. این شد که مشاهده مهم شد. پس راه افتادن رفتن اون سر دنیا چیزایی رو دیدنم مهم شد، از اونجای چیزایی رو آوردنم مهم شد. دیگه مطالعه فقط خوندن انجیل نبود، فقط خوندن متونی که از روم و یونان باستان مونده بود نبود. علم تا اون موقع فقط مطالعه همین متون قدیمی بود، فهمیدن همینا بود، ولی بعدش مشاهده دست اول، خردورزی، استدلال، اینها شد روش دانستن و زیاد کردن دانش. با اون قدم‌های اول و قدم‌های بزرگ انقلاب علمی، با کارهای نیوتن و متفکران عصر روشنگری، حالا کلی آدم در قرن 18 از بریتانیا افتادن دنبال این که بریم ببینیم از این دنیا، از زیر خاک، از بالای درخت، از ته دریا چی میشه پیدا کرد. اینایی که پیدا کردیم چی میشه ازش فهمید، چطوری میشه اینا رو دسته‌بندی کرد، چطوری میشه توش دقیق شد، چی بهمون میگه. انقلاب بزرگ این بود. یکی از جاهای اصلی هم که واقعا این چیزا توش جمع میشد موزه بود. همین بریتیش میوزیم که الان هست و جای بسیار جذابیه، میریم میبینی. این 1753 تأسیس شده. 1753 زمان نادرشاه افشاره. یک قرن و نیم بعد از این تقریبا که در ایران اولین موزه ساخته میشه. 150 سال بعدش. بعد از دل همین موزه تاریخ طبیعی در اومد، جدا شد، اینا کاری نداریم. ولی 1753 شروع کردن اینایی که میرفتن گوشه کنار دنیا یه چیزایی جمع میکردن، یک مجموعه هایی رو هم اهدا میکردن به موزه بریتانیا. بعد اصلا خود موزه هم اسپانسر یه سری کاوشگریایی شد در جاهای مختلف دنیا. یه تمدنایی مثل تمدن‌های باستانی و تونس و
اینا همینطوری تازه پیدا شد، یعنی فقط قصه هاشون تو کتاب مقدس بود، بعدن یه پنجره‌ای باز شد، بقایای ازش پیدا شد. میگم امکان سفرم راحت‌تر شده بود، یه طبقه متوسط پولدار هم درست شده بود در بریتانیا. اینا میتونستن الان علاقه هم داشتن برن دور دنیا چیز میز جمع کنن و بیارن، هم برای سود شخصی، شهرت شخصی، هم برای کمکی به جلو بردن مرزهای دانش. بعد مشاهده کردن و اینا چی میخواد؟ ابزار دقیق لازم داره، یه سری وسیله لازم داره، یه چیزایی باید ساخته بشه اصلا واسه اندازه‌گیری، واسه همین مشاهده. پس یه قدم مهمی شد که بریم ببینیم مثلا بقیه دنیا چه ابزارهایی ساختن، چی داشتن، چی دارن واسه مشاهده و آزمایش و اینا. بعد اون چیزی رو که ندارن ما بسازیم. یه ماشینای جدید، دستگاه‌های جدید، یه پمپی که آبو با کارایی بیشتری پمپ میکنه، یه مدل مکانیکی واسه شبیه سازی منظومه شمسی، سولار سیستم. اینو استفاده میکردن، تئوری کوپرنیکو باهاش یاد بدن که مثلا ماه و زمین و سیارات و اینا دور خورشید دارن میگردن، یا تلسکوپ‌های دستی، یا انواع ماشینای کوچیک برای آزمایش کردن یا برای توضیح دادن، آموزش دادن همین یافته‌های جدید. یه قصه پررنگ این عصر روشنگری هم این بود که این اروپایی‌ها و بریتانیایی‌ها افتادن پس دور دنیا رو دیدن. حواسمون هم باشه این همون موقعی هم هست که بریتانیا شده قدرت بزرگی در دنیا و خیلی هم ثروتمند شده. از کجا ثروتمند شده؟ بخش بزرگی از این ثروت از همین کشورهای آورده که اینا رفتن و کلونایز کردن، استعمار کردن. بعد با گشتن اونجا، جمع کردن اینا، آوردنشون، مطالعهشون، دسته‌بندیشون، نگاهشون به دنیا عوض شد، خیلی ثروتمندتر هم شدن. یه سری چیزایی که بعدن جمع کردن آوردن همین چیزایی که اهدا شد یا به شکلی جمع شد در بریتیش میوزیم. اون وقت این بریتیش میوزیم الان یک تالاری داره به نام تالار انلایتنمنت، روشنگری. خیلی تصویرایی که تو این ویدیو میبینیم مال همین موزه و مال همین تالار روشنگریه. من اصلا فکر میکنم یه راه خوبی که میشه به این عصر روشنگری فکر کرد، راهیه که بریتیش میوزیم رفته در چیدن سالن انلایتنمنت. میگه عصر روشنگری رو در 7 تم مختلف ما بهش نگاه میکنیم: تجارت، مذهب، آیین‌ها و متون باستانی، هنر و تمدن، تولد باستانشناسی معنی رشته، طبیعت و اونیش که به نظر من از همه مهمتره و پایه‌ای‌تر، دسته‌بندی کردن دنیا. Classifying the world. یه سالن بزرگی واسه هر کدوم از این تم‌ها رفتن یه چیزایی رو که بریتانیایی‌ها اون موقع از سرتاسر دنیا جمع کردن آوردن، چیدن، دارن نشون میدن که ببینیم اینا وقتی راه افتادن دیدن بقیه دنیا رو چرخیدن چی براشون جالب بود، چی با خودشون آوردن. بعد اینایی که آوردن چطوری طبقه بندی، دسته بندی کردن. قفسه هایی که رو دیوار هست همین دسته بندی ها رو داره نشون میده، داره نشون میده که اینا چطوری چیدن تو گروه های مختلف. حواسمون باشه با چشم امروز ما داریم از نظر ما امروز اینا توی یک دسته بندی هستن، این دسته بندی ها اون موقع نبود. این شکلی جدا کردن اینها بعدن دسته بندی ها رو درست کرد. طبقه بندی، کلاسیفای کردن، این خیلی مهمه. یعنی چی دسته بندی کردن؟ یعنی یه پزشکی باید پا میشد میرفت جامائیکا، بعد اونجا به کمک البته کلی برده گیاهان محلی رو جمع میکرد، روشون مطالعه میکرد ببینه چی به درد دارو میخوره، چی کارکرد دارویی داره، چی کارکرد مثلا غذایی داره، غذا میشه ازش درست کرد یا نمیشه. با توجه به کارکردهای اینا که با آزمایش در می آورد یه سیستم طبقه بندی درست میکرد. یا از رو مشخصات ظاهری گیاها میومدن نگاه میکردن، مثلا از روی شکل برگشون، از رو گل برگشون، مثلا از رو گلشون، اینا رو دسته میکردن. بعد میگفتن توی چه آب و هوایی این رشد میکنه، از کجا اومده، ارتباط اینا با هم چیه، این تو کدوم شاخه است، فرقش با شاخه های دیگه چیه. این چیزی که ما امروز به عنوان مادرن تاکسونومی میشناسیم در گیاها دنبال میکنیم، در حیوانات، در موجودات دیگه، اینا ریشش مال همون موقع است. این بوتانیکال سیستمی که اون موقع در عصر روشنگری درست شد، بعداً برای موجودات دیگه، برای مواد معدنی، برای انواع صدف‌ها، برای همه اینا استفاده شد و این دسته‌بندی‌ها کمک کرد به ما خیلی زیاد برای اینکه دنیا رو بهتر بفهمیم. همین سنت رو بعداً آقای داروین در قرن 19 ادامه داد و رسید به اون تئوری تکامل. بعد این درباره طبیعت بود. این کار رو گشتن و چیزایی رو آوردن اینا درباره متون باستانی هم کردن. در عصر روشنگری کنجکاوی‌های بزرگی شد درباره این. بعد این دانش انباشته میشد، نتیجه مطالعه ها و آزمایش ها و کشفیات تازه از تمدن‌ها، اینا میشد یک کتابای مفصلی که کم کم درک نخبگان و درک حکومت بریتانیا از دنیا رو همین کتابا شکل میداد. پادشاه و تصمیم گیرا
اینا با اینا بود که قرار بود بفهمن اون سر دنیا چه خبره، چی هست، چطوری کار میکنه. اینطوری این پیشرفت‌ها قرار کمکشون کنه که هم بیشتر کنن قلمرو رو، هم بیشتر از قلمروشون بهره ببرن. و اینطوریه که واقعا یه قفسه کتاب میبینی ردیف پیمایش زمین شناسی هند، تحقیق درباره دین و مذهب جاهای مختلف دنیا. ژاپنیا چه خدایی میپرستن، خداهای چینیا چه فرقایی دارن با خداهای هندی، کنفوسیوس چی میگه، چه جایگاهی داره در فکر چینی. اینکه ببینیم بقیه خداهاشون چه شکلی ان، این خودش موضوع کنجکاوی جدید بود در عصر روشنگری. تا اون موقع اینا خداهای یونانی رو میشناختن، رومی رو میشناختن، اینا رو میشناختن در غرب. ولی در قرن 18 توجهشون جلب شد به مصر، به آسیای شرقی. بعد رفتن سراغ بین النهرین، میان رودان که حالا اونجا هم خداهای زیادی داشت و خداهای ابر و باد و درخت و رودخونه و هر کشوری و هر شهری و هر بیماری و اینا هر کدوم خدایی. و کم کم خلاصه آشنا شدن اینا با این فرهنگ‌های دینی جاهای مختلف. بعد حالا بجز خداهاشون و فرهنگ‌های دینیشون، اینکه متنای اونا رو بخونیم، سر در بیاریم چی میگن، اونا رو ترجمه کنیم، این خط میخی رو، هیروگلیف رو رمزگشایی کنیم، ببینیم مثلا چی نوشته. و اصلا شاید همه این ادیان به هم وصلن، شاید اینا همه یه خاستگاه دارن. مثلا در هند یا در مصر باستان یکی از محبوب ترین اشیاء موزه که همیشه تقریبا جلوش صف شلوغ جلوش اینا یه سنگی به نام روزتا استون، حجر رشید به عربی بهش میگن فکر کنم. اینو ناپلئون وقتی لشکر کشیده بود به مصر پیدا کرده بود، بعد رسید به بریتانیا و 25 سال بعد پیدا شدنش هم اینا تونستن نهایتا بفهمن توش چی نوشته. دیدن آره یه متنی 3 زبانه است به مناسبت تاجگذاری مثلا شاه جدیده و بعد تونستن اینو بخوننش. یونانی هم توش نوشته، تونستن اینو بخوننش. بعد اینطوری یه زبانی رمزگشایی شد. اصلا تو همین دوره به زبان فکر کردن که زبان از کجا اومده، اولین زبان چی بوده، از آسمون اومده، آدما درست کردن، ریشه های مشترک زبان های موجود رو بفهمیم. بعد دیدن آره یه ریشه های مشترکی هست انگار در سانسکریت، زبان باستانی هند، و یونانی و لاتین و فارسی. اینطوری یه راهی باز شد که متون کهن فارسی رو بتونن بخونن و بفهمن. بعد اصلا یه دنیای جدید رو آورد جلو. حالا میشد خوند، میشد فهمید که هزاران سال قبل چی نوشتن، به چی فکر میکردن. حفاری توی منطقه نینوا تیکه هایی توی موزه هست، تیکه هایی که در جستجوی بابل اینا پیدا کردن، بقایای برج بابل پیدا کردن. در کتاب مقدس ماجرا آمده بود، می‌خواستن برن ببینن که ازش چی پیدا میشه. این جستجوها، این کنجکاوی‌ها هی راهو باز میکرد به دانش جدید. به هنر فکر میکردن، میگه هنر از کجا اومده. درباره هنر البته نگاه خیلی مشخص‌تر بود اون موقع و خیلی متفاوت از امروز. اون موقع تصور این بود که اوج هنر یونان باستانه و بعد هنرهای تمدن‌های دیگه مثل تمدن پرشیا، تمدن ایران یا مصر یا آمریکای مرکزی، اینا رو با اون میسنجیدن که آره اون هنر بومی بوده، این هنر یونانی اوج سافیستیکیشن، اون هنر مثلا یه خورده بدویه. حتی بریتیش میوزیم اون موقع اینطوری چیده شده بود که نشون بده تمدن‌ها هنرشون پیشرفت میکنه، فرهنگشون پیشرفت میکنه، میاد جلو تا میرسه به فرهنگ والای یونانی. الان ولی خب نگاه عوض شده، هر فرهنگی رو جدا میبینن، واسه همین هم موزه رو دیگه اونطوری نچیدن. ولی توضیح میدن که یه زمانی هم اینطوری فکر میکرد. یا باستان شناسی هم تو همین دوره متولد شد. یعنی همینطوری که یه عده‌ای واسه اینکه تاریخ طبیعت رو در بیارن میرفتن دور دنیا، یه عده‌ای هم افتادن دنبال عتیقه، دنبال اشیاء قدیمی. اولم از این شروع کردن که خب تاریخ روم در دسترس ماست و روم هم سرزمیناش نزدیک ماست، بخونیم ببینیم میگن کجا بوده، بریم بکنیم ببینیم چی اونجا پیدا میشه. بعد کم کم برای این کار یه سیستمی در اومد، چطوری حفاری کنیم، چطوری مپ کنیم منطقه رو، چطوری سنگو بررسی کنیم، عروش سن زمین رو بفهمیم. نمونه ها زیادتره و فکر میکنم از اون چیزایی هم هست که در بازدیدهای دوم و سوم هی توش چیزای جدیدتر و جالبتری ببینه آدم. من یه بار دیدم. ولی کلیت مهمش همینه که در قرن 18 در عصر روشنگری سوار دوش دستاوردهای انقلاب علمی و با تکیه بر اندیشه‌های متفکرین و اندیشمندان عصر روشنگری که ما اینجا دیگه درباره اون صحبت نکردیم، ولی اصل عصر روشنگری اوناست. دنیا عوض شد، اروپا عوض شد و بعد دنبالش این مدل فکری در دنیا هم گسترده شد و دنیا بعد شبیه‌تر شد سال به سال به اونی که ما الان میبینیم و تجربه میکنیم.
عصر روشنگری البته فقط این نیست، از زاویه‌های دیگه میشه بهش نگاه کرد، از زاویه تاریخ هنر یا اینکه تفکر سیاسی، نگاه آدما به حکومت چطوری عوض شد. متفکرین عصر روشنگری لاک و مونتسکیو، روسو و ولتر و اینا اون چیزا رو عوض کردن و همین هم هست که منجر شد میگیم به اون انقلاب‌های بزرگ، انقلاب فرانسه و انقلاب آمریکا. ولی حالا اون قصه بمونه برای جای دیگه. اینجا یه سری از در واقع دستاوردهای مادی، دستاوردها هم نه، چیزایی که در عصر روشنگری جمع شده بود و کنار هم نشون دادیم، از این لنز نگاه کردیم که در این قرن 18 یه خورده طولانی‌تر از قرن 18 چه اتفاقی افتاد، چی جمع کردن اروپا یا بریتانیا، با جمع کردن اینا به چی رسیدن و حالا ادامه ماجرا رو هم بعداً مفصل‌تر تعریف می‌کنیم همینجا در یوتیوب بی پلاس.